انقلاب ایران ثمره مکتب اجتهاده. آقای خمینی که آمد انقلاب کرد به عنوان یک صوفی، به عنوان یک فیلسوف، به عنوان یک عارف انقلاب نکرد، به عنوان یک مرجع دینی انقلاب کرد، به عنوان نماینده مکتب اجتهاد آمد انقلاب کرد، به عنوان یک کسی که جاهل به احادیث و روایات. این الاغ، این خر آمد در دنیا این فساد و آتش را برپا کرد، در حالی که یک روایت نداشت، یک حدیث نداشت که شما انقلاب بکنید، شما دولت تشکیل بدید. یک خری به این نگفت که کجا. معذرت میخوام، مردم بهش گفتن که روایات ما داریم که این کار را شما نکنید، اما خب کسی پرواش را نداشت، چون جو پیروی از روایات اهل بیت علیهم السلام بود. روایت بی روایت او کار خودش را میکرد. متوجه هستید؟ این همه مردم که آمدن از او پیروی کردن، چون اصلا این نبود، چون کلام مرجع برای مردم حجت بود، کلام مجتهد برای مردم حجت بود. نائب امامه، نائب، مثل این که خود امام زمان علیه السلام آمده انقلاب میکنن.